سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من الیاس زاره هستم از کانال یوتیوب پروگرامر کنیم. توی این آموزش میخوایم یک ارور رو رفع کنیم که احتمالاً وقتی که مرورگر رو ساختید این مشکل رو دیده باشید. یک اسکریپت ارور هست. این ارور که برای بعضی سایت ها میاره چون مرورگر ما پشتیبانی نمیده. خب حالا میخوام بریم این ارور رو رفع. ویژوال استودیو رو باز میکنیم و یه پروژه جدید از نوع ویندوز 4 درست میکنیم. یکم طول میکشه. خب ویندوز 4 next. از اینجا یه اسم میذاریم، همین اسم باشه create تا پروژه رو درست کنه. خب پروژه ما آماده است. ما یک وب براوزر بهش اضافه میکنیم. اگه سیستم من جواب بده وب براوزر رو انتخاب میکنیم. نیازی نیست کار دیگه بکنیم و وارد فرم لود پروژه میشیم. میتونیم هم اینجا بنویسیم وب براوزر وان اسکریپت ارور ساپورتد برابر با شورش. خب این کار رو که میکنیم دیگه اون ارور رو به ما نمیده. میتونیم تست کنیم اینجا WebBrowser 1 navigate چی رو سرچ کنیم پروژه رو استارت میکنیم. خب گوگل رو برای ما آورد. فقط یکم به هم ریخته است که توی آموزش ساخت مرورگر توضیح دادم که چجوری اینو درستش کنیم. خب آپارات سایت آپارات این ارور رو میده. خب اینا کنم اشتباه دادم. بله ولی احتمالا بده همون ارور رو. خب بعد اون ارور رو دیگه نمیده الان چون اون خط کد رو نوشتیم براش، دیگه اون ارور رو به ما نمیده. خب امیدوارم که این آموزش هم به دردتون خورده باشه و بتونید ارور رو رفع کنید. خدا نگهدار تا آموزش بعد.